دوستا و قومای گل سلام در روزا که است بحث درباره زبان آذرگی است. ریسنتلی بعضی کامنترهای بعضی از قوما را که میخواندم بحث از نه در اینجا شیفت شده که یار زبان آذرگی که است از خود رولز نداره، یک است قواعد نداره. امزو خاطر مو که است زبان ایر که است مو زبان گفته نمیتونه، لیکن چرک فارسی که است بسیار زیاد رول داره، قواعد داره. یک است باید امزو خاطر باید یک زبانی که زبان جوش نه باید کس رولز داشته باشه و کس باید از خود خو قواعد داشته باشه. یعنی در دیگه زبان این بیس دایرکشن چی طرف است که یار اگر یک زبان که مثلا او کست زبان کتابی باشه هی کست او صرف ور زبان گفته میتونه، اگر نه او کست اگر او دبنی کتابت نباشه او از خود قواعد نداشته باشه او از خود رولز نداشته باشه بزور کست تو زبان کست گفته نمیتونه. ای بسیار کلان کجبیسی است. اگرچه و آدمایی که گبار میزنه اونا شاید اهل زبان باشه، خب مطلب اهل زبان مطلب از مسته که اسپیشالیتی از نه هی لینگویستیک باشه، لیکن بعض اوقات وقتی که تو مگمانی جنگل موری نه تو درخت را نمیگرنی تو یا از خاطر زینه میگنی که از بس که کلو درخته نه مطلب تو که از بس که تو زیاد منی دیتیل گو چیز که تو رفتی نه تو بیگ پیکچر از پیش است تو موره. بزمزو خاطر ما بسیار د مؤدبانه لحاظ کست قدزی قوما ما مگم ما قد شما دیسگری منم دیسگری ما از خاطر زینا منم که ما مطلب چرک ما آذرگیر خوش دارم که یک زبان باشه یا زبان باشه مطلب خالی د بنیادی خواهشات نیست، بلکه ما برای شما کست هیستوریکال فکتس کست برای شما ما خالی شما رو میخوایم یک بیگ پیکچر بدم. دیگه ما از پیشم کامل کرد دیسکشن برای از کدام دوستایی که واقعا منی علمی لیاز چیز است اینترستید است که یار ما واقعی علمی لیاز این تر که مطلب تو موری نه دبلیزی که این آواز شی تر برو بدرم شی این لفظ اینی معنی میده لفظ اینی معنی میده در نظر از ما این چیزا کست اهمیت نداره. خب چرا اهمیت نداره این علما کست برای شما نمو بیگ پیکچر کست ما برای شما. خب بل اول ما یک مثال میدم از بعد ما شما کست بیگ پیکچر میدم. شما خودشم خبر استین دوستا یک زمان امیتر که مثلا در دنیای از مو زبان عربی یک زبان است که زبان قرآن است، یعنی دیگه زبان بگی زبان مذهب است. هر مسلمانی که قرآن را میخونه و در زبان عربی هی کست کوشش منه بخونه، یعنی زبان عربی یک استاندارد زبان برای قرآن است. تو در دیگه زبانات ترجمه میتونه، لیکن وقتی که تو مگر تو قرآن میخونی تو باید عربی بخونی. تو نماز که میخونی مگر تو کست در عربی بخونی. یک زمان چای که مطلب تو اوریجنال زبان است، تو اردو باشه، تو اندونیشینز که تو گپ دی، تو انگلیسی گپ دی، فرنچ گپ دی، خلاصه تو کست فارسی گپ دی، هر زبانی که تو گپ میزنی، لیکن اگر تو مسلمانی وقتی قرآن میخوانی تو باید عربی بخوانی. دیگه مطلب چرکی و استاندارد لنگویج است. خب بس یک زمان کست منی دنیای عیساییت کست اینمی چیز برای لیتین بود. دیگه او از خاطر امزو کست مردمایی که میخواست قرآن بایبل را یاد بگیره یا انجیل را یاد بگیره اونا کست لیتین زبان را یاد میگرفتم تر که وزمو برایزی که عالم دین جورشنی تو باید زبان عربی عبور داشته باشی برایزی که تو احادیث رو بفهمی، قرآن کست بفهمی، عالم دین جورشنی. بزو زمانم کست مردما لیتین کست گپ میزد بزمزو خاطر. لیکن شما خودشون خبر استین که زبان لیتین از کریسچنیتی که پیش از انجیل که پیش وکسته بودی زبانی رومن امپایرز بود و شما خودشون خبر استین که یک زمان رومن امپایرز قدر کسته کلان شده که یک سرشی در ترکی موجوده ترکی بود، دیگه پایش کسته در فرانس بود، اسپین را کسته زیر دیسچی بود. امی طریق کسته عدد حتی که در رومانیا عدد انگلند کسته اینا تمام زیر دیش بود، جرمنی موجوده کسته گرفته. مطلب شما منی یوروپ پرش قص کٹ کٹ ملک شما میگن اسپین بگر، ایتالی بگر، جرمنی بگر، فرانس بگر، رومانیا بگر، اینا کسته تمام زیر دیستی رومن امپایر، اینا کسته تمام زیر دیستی بود. بس اونجا کسته چیکار میشه منی رومن امپایرز کی ای امپایر از خود یک لنگویج داشتن و او استاندارد لنگویج از کسته لیتین که اور کسته امروز دنامی کلاسیکل لیتین. بس خودشم خبر استین که رومن امپایرز چرکی و امپایر بود بزو کسته زیادتر ریپابلیک بود. ریپابلیک یعنی مردم الکشن میکرد، الکشن کسته سینیتور انتخاب میکرد، اونا کسته قانون سازی میکرد. برحال بعض اوقات اونا کسته امپراتورم داشت، لیکن زیادتی تیم کسته ریپابلیک بود، مطلب کسته منی زو سینیتور انتخاب میشد و اونا
پس اون که است قانون سازی بسیار زیاد اهم بود. امی که مطلب تو قانون لکاینی بزو مردم که است وکیل داشتن، تمام مطلب زمینات درج بودن. منی امروز نه پاکستانی زبان ما پټواری مگی خلاصه به هر حال اونا که است لیگل سیستم از نا که است بسیار زیاد پیچیده بود، بسیار زیاد منظم که است بود. بزمزو خاطر بز وکیلا بود، بزمزو خاطر زبانی که کلاسیکال بود او که است بسیار دمی تر که ما امروز زبانی بسیار که است فالوم کد رولز و قواعد را. چرکی دیسکشن از ما برای امزی نه که باز قومام که یک زبان برایزی که یک زبان حساب شنو که است باید از خود قواعد داشته باشه. اگر تو قواعد نداری پس تو زبان که است نی. ما دیسکشن سر امزی است. خب به هر حال چیکار میشه که لیتین یک کلاسیکل لیتین جور میشه، یک سرکاری لیتین که است جور میشه که منی او زبانی چیز جور میشه، او که است زبانی لیگالیتی جور میشه، زبان لیگل سیستم جور میشه. چرا که تو اور باید در لنگویج تو باید اینترپرت کنی دیگه. وکیلا است دیگه. اگر گو کس دو نفر در سر گو زمین اختلاف داره، کارباری اختلاف داره، یا مطلب جرم شده یا گو چی شده، بس برای زو که است وکیلا باید بور د پیش جج استادش نه دیگه. تو باید بوگی که یاره این چیز مانیم دی چیز مانیم دی قانون اینترپرت کنی دیگه، مطابق همزو تو سزا و جزا که است در بنیادی اونمزو هست دیگه، در بنیاد قانون است. بس همزو خاطر یک بسیار قواعد برای زبان جور شد، بسیار رولز اند رگولیشنز جور شد. بس همزو خاطر یک زبان لیتین بود که او که است زبانی کورت، زبانی یعنی حساب کنو که سرکاری زبان بود و زبانی دربار بود. دیگه یک لیتینی دیگه بود که او کسته مردم ده ولی سڑک گپ میزد و او زبان کسته زبانی او رو مگه کسته وولگر. شما در انگلیسی کسته امروز وولگر نگاتیو، بسیار نگاتیو معنی میده. یعنی مطلب یک انسانی که اخلاقیات از اخلاقیات عاری است، اخلاقیات نداره، مثلا چندان در اخلاقیات پابندی نداشته باشه. یعنی در دیگه زبان کسته کم به قانون آدم کسته باشه و وولگر میده. بعد یه خوبت کلاسیک لیتین که میر مادر گپش میزدم در مقابل زود که مردمایی که در ولی سڑک بازاری کست لیتین گپ میزد او رو میگفت وولگر لیتین، وولگر لیتین. پس از بعد یالی کم پیش کی تو موری اور مگر رومانس چیزام کسته مگه، لیکن او زمان کسته اور وولگر لیتین میگفت. و الیت کلاسی مردمایی که زبان لیتین گپ میزد، الیت رومانس، اونایی که ملی حکمران بودن، تاجر طبقه بودن، تعلیم یافته بودن، وکیل بودن، فوجی جنرال بودن، او الیت طبقه رومانس که بود، اونا بسیار از این وولگر لیتین بچیمات میگفتی که است بسیار ایمپریسایز است. پریسایز شما فهمین که دقیق باشه. یک چیزی که غیر دقیقه، یک چیزی که رولز را فالو نمونه، یک چیزی که قواعد را فالو نمونه، قاعده و نداره، گو قانون که نداشته باشه، ایمپریسایز باشه، دقیق نباشه، غیر دقیق که باشه. بزمزو خاطر زمانی مردم که است ارگانیک بود، یعنی او که است قدرتی متر گرو مکد گو رولز گو قاعده گو چیز خاص که است رو فالو نمکد. بزمزو خاطر مردم بلیز تنقید میکرد، یارم گفت اینو شما که است این زبانی از مور که است شما خراب من الیت والا که است مردم را چیزام کرد. خب ما مطلب شما رو پره قصه رومان زنم، رومان زبان بسیار کافی دیرمند گفتم، این قصه کلو ملکار که است گرفته بود. لیکن او زمان که رومان امپایرز استی کی از بین موره. خودشم خبر هستن که دور رومان امپایرسی که است حضرت عیسی علیه السلام که است مای بس حضرت عیسی علیه السلام فوتم منه بس اول نه کریسچنیتی که است دمنی رومان امپایرز بود. بس از بعد رومان می کریسچنیتی یا عیسایت که است مذهبی چیزم که است جور میشه، مذهبی سرکاری مذهبم که است دمنی رومان امپایرز که است جور میشه. بس امزو خاطر اولین ترین بایبلا که لکایم شه، اولین ترین انجیلای که لکایم شه، اونام که است د زبان لیتین جو لکایم شه. بس چرکی د زبان لیتین جور میشه، چرکی سرکاری زبان بوده. بس امزو خاطر او که است دیگه بس خب بایبل هم مترسته تو باید اگزیکت اینترپریت کنی، بالکل رنگ لاوری دیگه. اگر تو کم غلط اینترپریت میکردی بس مردم هم گفت که است تو هرسی کردی، یا مثلا تو که است د زبان از موم تو بلسفمی کردی، یا فرمثال تو توهین کردی د چیزا. بس همزو خاطرم باید لنگویج زو لنگویج بایبل که است بسیار پریسایز بود، بسیار که است دقیق بود، بسیار باید قواعد را فالو میکرد مطابق قانون قاعده که است برایشون. بس امزو خاطر که است زبانی چرچ هم که است جور میشه، همطور که مود یالی بگی زبانی حوزه هم که است جور میشه. پس اون مردمایی که بس چیکار میشه که وقتی که لیتین، وقتی که رومان امپایر، وقتی که امپایر روم، امپراتوری روم وقتی که از بین موره استی
بز کنترل زی بز وقتی که از بین موره خب فرانسه پیش موره، بز اسپین هم پیش موره، بز جرمنی هم پیش موره، بز رومانیا هم که است پیش موره، بز پرتغال هم که است پیش موره. بز او چه کار میشه که زبانی که زبانی کورت بود، زبانی ادبی بود، زبان کلاسیک بود، زبان قانون بود، زبان انجیل بود، دیگه مردمای عامه که است او را استفاده کدوش استی بند شد. دیگه او زبان که قاعده و قانون داشت، خب یک خود خبر کرد و زبان قاعده و قانون که میگیره او که است چنج نمیشه دیگه، باید تو مطابق قانون و قاعده که است لکای کن. لیکن زبانی که مردم گپ میزنه، عامه مردم د بازار گپ میزنه، ولگر لیتینه که اینا درو گپ میزنه، او زبان گروم نه، او زبان کلام او زبان مردم اداپت نه. خب فاست فورورد که است روم از بین موره، فرانس که است از خود یک ملک جور میشه، خب بریتانیا از خود جور میشه، ایتالیا علیده ملک جور میشه، اسپین، پرتغال، رومانیا. بس چیکار میشه که زبان لاتین که است صرف امو مردم میشه که اونایی که صرف میخواست ملا بخونه، صرف امونایی که میخواست بور عالم دین جور شونه، عالم دین یعنی دنیا عیسایت اونم رفت د چرچ، بس زبان لاتین رو یاد میگرفت دیگه. عام آدم از تست زبانی زو کورت ولا لاتین را اونا زیاد چی موره. لیکن از دیلی از او امو زبانی ولگر که بود، ولگر لاتین که بود که مردم گپ میزد، او که است د چن مختلف زبانه که است بدلی میشه. اون مو زبان مو که است اونایی که د منی ایتلی بود، د خود روم د مرکز د پایتخت بود، او که است ایوالف من از دیل از او که است زبان ایتالیان که امروز نه ایتالیان شما میگرین، از زبانی کورت نیوالا نیه، از زبان درباری نیه، از زبان کلاسیک نیه، از او زبان که قاعده داشت و اصول داشت، از او زبان نه، از زبانی که مردمایی که د بازار گپ میزد، عامیانه مردمایی که امپریسایز بود که دقیق نبود، از دیل از او که است زبان ایتالیان بود. و امی تر که است امی زبانی لاتین که است که مردمان د اسپین بود، اون که است اثرات عربان مایا، اثرات کونه زمان مردمای خودون چم که است مایا، بزو که است یک نو زبان جور میشه، او زبان است اسپانیش. باز اونایی که دمنه فرانس بود، اونا که است کم سخت انداز داشت، دقت داشتن که لاتین را تلفظ کنن سعید ازوال. باز اونا که است تلفظاتی از خود داشت، اونا که است باز اثرات جرمنم بلیش هم لکد، باز اثرات جرمنم مات، باز یک نو زبان برو بدن پرس دیلزی، او زبان میگه فرانسوی. باز متر دمنه دچ که است زبان از یک دیگه زبان پرتغال بخشش باشه، د پرتغال که است یک نو زبان دیگه از دیلزی، د رومانیا یک زبان دیگه برو بدن شد. خب از این که مقصد از ما ایزی قصه که است چیز است، توخ یک زبان بود که او قانون داشت و قاعده داشت، او زبانی عدالت بود، او زبانی کورت دربار بود، او زبانی فوجی بود، او زبانی تجارت، او زبانی کاربار د بالنه چیزه بود، زبانی سرکاری ریکارد بود، خب زبانی دفتری بود، او قاعده داشت، قانون داشت. بس چرک عامه مردم قانون و قاعده رو فالو نمونه وقت که گپ میزنه. پس او چرک قانون و قاعده داشت، او زبان تبدیل نشد، او یک جای منجمد ماند، او یک جای ثابت ماند. بس او زبان که اینا که است تخمره میکرد، مسخره میکرد، میگفت یار اینا زبان بازاریه، زبان مردمه، ای که است دقیق نیه، اینا که است قاعده رو فالو نمونه. وقتی که دربار مرد، وقتی که حکومت از بین رفت، وقتی که چیزا که از بین رفت، و زبانم که است از بین رفت. لیکن ای زبانی مردمی که اونام گفت یار اینا غیر دقیقه، قانون نداره، قاعده نداره، ای طرح او طرح است، همین که امروز نه زبانی ازرگیر اینا تخمره، نه نماس تخمره و نماسخره، نگی یاری قانون نداره، قاعده نداره، این نه لینک معلومه، نه سرش معلومه، نه دست چی معلومه است. یه معلومه نی زبان که است قاعده و چیزا نداره، وی کتاب بلیزی کتاب کٹ کٹ منیزی زبان که است کٹ کٹ کتابای ادبی نکای نشته، کٹ کٹ شاعری نشته، منیزی کتابای ساینسی نکای نشته. پس همزی خاطر زبان نیه که است فقط یک لهجه است. دیگه او زمانم که است امی تر بلی از او زبانی ولگر لاتین که استم زیاد تخمرام شد. لیکن مو دیدی که اگر تو تاریخ فاست فورورد کنی از دو لزو که است نو زبانه. پس تو کو مردمی که در فرانس بدن، وقتی که اونا از خود، وقتی که اونا آزاد میشن، وقتی که اونا از خود دولت تشکیل میده، امو زبانی بازاری ره که متعقد لهجای لوکل گرد شده بود و اثرات دیگه مردم مایه، اونا بریزو قانون و قاعده جور منه، از دیل از یک زبان برو بدم شک. امروز که است فرانسیسی ها مگم مو که است از تمام زیاد ادبی ترین، فلسفه ترین، مود از لحاظ آرت موست پوره، مطلب از لحاظ کلچرلی، از لحاظ فرهنگی موست تمام یک سر بالاتری دمنی یوروپ که است. در بنیاد موضوع زبان اون این زبان از ناس کجا آمد؟ از زبان یک زبانی بازاری از دی برو بدرشت.
همونطور اسپین است. امروز نسبی جنوبی امریکا پرش اسپانیش داره و گپ میزنه دیگه. چه قصد کسته پهلاو شد و همینطور پرتغیز است، باز همینطور رومانیانز است. خب پرتغیز و رومانیان قصد چه زنشتن حال رومانیانز است خاطر زو کسته کم مختلف شد که اثراتی که مردم از بنی اوکراین که میماد دمنی زو کسته اثرات زو مردم های سلاویک دیگر از روس و اوکراین هم کسته ولی زو اثرات شمادت کلچر از نام کسته. پس تو خینال امروز زبان فرانسیسی از خود قاعده قانون داره، پرتغیز هم داره، اسپانیش هم داره، هست رومانیانز هم داره. پس او دوستایی که ایتر سوچ نکیاره ای آزرگی چرکینا توالی مبریزیو گو الف با جور نکده زرد الف با نیه دیگه. امی الف بای فارسی خالی تو منی شیم تر که مود اردو داره، ت داره، د داره، ژ داره، تمام چیز که مطلب زی داره کافی دیگه. تمام زی الف با بره تو زرد داره. امی آوازایی که الف با لری داره تمام مردم خبر است آسان چریر مرتب تو پیچیدنی وقتی که تمام زی است مو زرد الف با نداره. و برای اینکه که مو قاعده و قانونی چیزا جور کنی مو باید یک ضرورت یک حکومت داری، ضرورت یک دولت داری. هر زمان که آزر از خود دولت جور کد بس او زمان تو مجبوری قانون سازی کنی. هر زمان که تو قانون کدی زبانی قانون باید فیکس باشه، باید کست قاعده. او زمان تو ضرورت قاعده قانون میشه چرا که زبانی قانون جور میشه. زیریزی تو بجت پاس کردنی، زیریزی تو مردمار سزا دادنی، زیریزی کست تو اگریمنت ساین کردنی است. او زمان زیریزی درس و تدریس کردنی. او زمان کست تو خود به خود بریزی چی کار میشه؟ بریزی او خود به خود کسته قانون و قاعده برش پیدا میشه. فی الحال این زبان آذرگی که ما گپ میزنی این زبانی مردمی است و ما میخوایم که آذرگی زبانی مردمی بمونه. لازمی نیست که مثلا مو لازمی نیست که یگو دنه اداره برو بدرشنه، یگو دنه اداره برو بدرشنه اونا کست بگیار مو برای زبان آذرگی الف با جورنی، مو برای زبان آذرگی قاعده نظر دی الف با مو داره، نظر دی قاعده قانون داره. عام مردم که درو گپ میزنه اینه که گپ زد ای خود به خود زبان کست رشد زرد مخالی زرد در که بلش لکایی کنی، زرد در که مو بلش گپ دی وقتی دزید دور هر چیز ریکارد میشه و هر چیز ریکارد تو از کسی از بین بردم نمیتونه. پس مو ضرورت نداره تا او زمان را که مو خود دولت داشته باشه. هر زمان که آذر از خود ملک آزاد شد، آذر از خود دولت تشکیل داد، حکومت از خود تشکیل داد، او زمان خود به خود قاعده و قانونی چیزا کسته و دولتی تشکیل میده. ضرورت گو اداره نداره، ضرورت زین نداره که گو کس از کویتا جور کنه، ضرورت نداره که گو کس از استرالیا جور کنه، از تهران جور شنه، از بامیان جور شنه، یا گو کس ورخطاش نه که او اونایی که د کویتا اونا کس یک زبان آذرگی جور نه، اونایی که د بامیان یک زبان آذرگی جور نه، اونایی د تهران جور نه. هیچ کدام از ضرورت نداره، هیچ کدام از مو ضرورت نداره الف با جور کنید، کدام از مو ضرورت نداره قانون و قاعده کس برای جور کنید. خود از هر وقت که دولت تشکیل شد او دولت کسته خود چی کسته زبان را برای پروموشن چی کسته برای ترقیش کار نو برای زو کسته قانون قاعده نه. فی الحال ضرورت جاغه کشی نیه، فی الحال زبانی ضرورت ورخطایی نیه که او فلانی بابی آذرگی جور نشه، فلانی کی آذرگی کسته جور نشه. دیگه این منطقه گرایی را لطفاً لکن اگر زبان علمی شما گپ میزنین این زبان تو یک زبانی که ضرورت قانون قاعده داره او کسته لازمی نیست تو قانون و قاعده نداشته باشه، باید قانون قاعده ای داشته باشه که او زبان حساب شه. نه عام کسته. خب برای زی آیا موگو ثبوتی دیگه هم داره. ما کسته میخوایم شما یک لانگ کم مطلب منی تاریخ مطلب که ما شما گفتم بیگ پیکچر، ما میخوایم شما یک تصویری کلانتر را بگیریم. شما اگر تاریخ انسانی را هر کسی یک بنیادی آدم ضرورت نیست تو تاریخ دان باشه، میال تو بیش گوگل کنه، میال قبض مر قبول نکن، امیال که میال می شما که این ویدیو رو گوش منین یک اگر فون د دیسیون است فون خبرو بدر کن گوگل کن بگنیار انسانا مطلب مو چی قص ثبوت داره که از انسانا تا چی قص دیر کسته گپ میزده. خودم خبر است این که تاریخ انسانی که است 5000 سال پیش شروع میشه، چرا که او زمان که است اولین ترین ریکاردد از پیش انسان که است لکایی یاد نداشت، لکایی نبود. لکایی که است تقریبا 5000 5200 5300 سال پیش جور شده. پس او دوری که تاریخ انسان نوشته نشده او که است مردم هم میگه پیش از تاریخ، زمانی پیش از تاریخ، زمانی که انسان زمانی که گفتم تاریخ نوشتن که است 5300 سال شده. آیا مو گو ثبوت داره که مطلب انسان ها پیش از او که اون انسان تاریخ نوشته شده از او پیش هم انسان ها گپ زده شده. آن انسان های بودن که مطلب منی 50 60 شما خودشون خبر استین در پاپا نیگوانه کستن و خود پیش ما شاید برایش قصه کدام شما برایزی برن سرچ کن
مردمایی بوده که از دیگه مردمای دنیا برای 40-45 هزار سال که است اونا دور مونده. بر 40 هزار بگن 40 هزار سال اونا از دیگه انسانیت اونا دور بودن، هیچ اینتراکشن نداشتن. حالی که اونجا مردمای استرالیان رفتن برای ماین و غیره که است، اونا که رفتن خود از نام لاو شدن. تو اینا اینا یک زبان نداره بلکه یک بلوک مختلف زبان‌ها دارن و زبان‌ها از نه کسته بالکل از دیگه‌اش مختلفه و زبان‌ها بالکل قد زبان‌های جدید فرق نمی‌کنه، بالکل تو مثل زبان‌های جدید وری است. پس این مطلب یک این دایرکت مطلب تو رو داره برای ثبوت میده، اوییدنس میده که انسان‌ها او زمانم که است، این 40,000 سال پیشم که است، انسان‌ها زبان داشتن، زبان اسپوکن داشتن، زبان داشتن مثل زموری، زبان جدید داشتن، گپ میزنن. فقط اونا نوشتن نمی‌کردن، تمام زبان از نه زبانی بوده، اورال بوده، شفاهی بوده در که شما میگن. خب صرف فقط تر بوده که انسان‌ها نوشتن. پس چرا انسان‌ها ذره نوشتن نداشته؟ چرا که 40 سال پیش انسان‌ها بسیار در صورتی ریزه قبایل زندگی میکرده. من یک قبیله زندگی میکرده که منیش یکو 20 نفر، 30 نفر، 40 نفر، 50 نفر، ریزه قبیله که هر آدم که منی قبیله بوده اونا تمام یک دیخ میشناختن و او خبر بوده که یار تو چندن شکار کرده، تو چقدر ذخیره داره، تو چیز داره، تمام چیز شی منی مخصوص بوده. ضرورت نبوده که گو چیز ریکارد کنه، گو چیز نوشته کنه، چرا که آبادی ریزه بوده، تمام یک دیخ میشناختن و تمام خبر بوده که تو چیز داری، ما چیز دارم، یا مو منیز خود چی رنگ اینتراکت. پس تمامی چیزا که شفاهی مشده. پس انسانات ضرورت نوشتن نداشتن، لیکن انسانات ضرورت زبان داشتن. انسان‌ها که زبان داشتن، مختلف قبایل‌ها که خود مختلف زبان‌ها که داشتن مردم. خب دیگه شما تو که مطلب 40,000 سال پیش انسان و قصد پیچیده بوده که اونا از خود بوت می ساختن، ریزه بوتایش که شما دیسکاور کنین تو که استیچوز که نامگه یا بوتای ریزه که زمان مردم جور میکرده، مجسمه جور میکرده برای عبادت. خوب یعنی 40,000 سال پیش بسیار پیچیده، بسیار قد جور میکردن. خب او مطلب شسته که او 40,000 سال پیش انسان نه صرف قدیگیه خوب گپ میزدن، بلکه اونا کسته برای خودم تشکیل داده بودن و پرستش میکردن خدا، برای خودشون خود مذاهب داشتن. این تر بوده که اون مذاهب صرف مذاهب قبایل بوده، ریزه هر کس هر قبیله که از خود خداها داشتن، از خود عقاید داشتن، از خود چیزا داشتن. لیکن باوجود امزو شما تبال انسان ها لکاییات نداشتن، تا هنوز لکایی ایجاد نکرده بودن. لیکن شما در ترکی شما کسته میتونین سرچ کن برای ازی کسته، ما خالی نام ازو علاقه کسته برای شما مگم دیگالی گوبکل تپه. مطلب اگر شما سرچ کن GOBKLI گوبکل بس تپه مطلب شما خبرم تپر مگه دیگه غونډی مگه TEPE. شما میر برن سرچ کن گوبکل تپر کسته سرچ کن 11,500 سال پیش کسته جوړ شده دیگه. ای کسته شما مطلب شاید از پیشم کسته تمپلز بوده، تمپلز مطلب عبادتگاه دیگه. تو ونی تبال انسان ها زراعت یاد نداشتن، تبال انسان ها زراعت نبود، انسان ها هانتر گیدررز بودن، یعنی انسان ها صرف شکار میکردن و ارمیوه خشک و این چیزا و لبا که گیر میکردن و نار میوردن جمع میکردن. خود انسان تا هنوز زراعت یاد نداشتن، تبال یاد نداشتن که ارمو زمین کشتکار کنی و چیزا کنی. لیکن امو 11,500 سال پیش که ثبوتایی که از برای ازی پیدا شده، شما سرچ میتونین گوگل کن فوتوش کسته شما گوبکل تپه اگر شما توخ کنین قصنگای کټه کسته اونا پایه جوړ کردن و بلیزو کسته اونا کندکاری کردن جانورار مجسمه کسته برای جوړ کردن. یعنی چیکار شده که اونا یک ارگانایزد ریلیجن کسته جوړ کردن، یک ارگانایزد بالکل مثل مذاهب جدید وری. هانتر گیدررز نارمالی در صورت قبایل میششتن، لیکن مو اول دفعه ثبوت شکسته مو جورونین که مردمان میمادن یک جای کی مختلف قبایل بسیار کلان پیمانه مردمان میمادن یک جای کی و اونج عبادت میکردن، یک جای کی میششتن، برخاست میکردن، عبادت میکردن و یک عقایدی مشترکه در او مختلف قبایل کسته در او منیخ جور منه. اولین ترین شکلای اجتماعی. خب بس در نظر شما این مردمی که از مختلف قبایل میماده این اخ منیک دیخ باید گپ خو میزدن، این طرح نمیشده که نقد اشاره گپ ده. پس تو زیبانا بودن و مردمان زیبانه دیخ کسته مفهمیدن که اونا کسته یک مذهب مشترک جور منن
که مختلف قبایل منیز مای و برای اینکه چرکی کلو مردم یک جایی کی مشدن بس برای از باید خوراک میوردی. پس اون موضوع خاطر وقتی که مردم یک مشترکه مذهب کی جور منه، مردم که یک جایی کی جمع میشه زرد از این شکر مو باید خوراک کنی. بس موضوع خاطر مردم اولین دفعه مردم تلاش نکر مو یگو طریقه چیز کنی که با طبع اضافی خوراکی زرد از این مردمایی که یک جایی کی جمع میشه زرد از نار پرش نه. بس موضوع خاطر اولین دفعه که است مردم تلاش منه برای کشت و کار و اینی ترکست زراعت دو وجود موضوع خاطر که است مو ای تمپل که مو منگرنی ای عبادتگاه که منگرنی 11,000 سال کنه، لیکن اولین ترین زراعت که ایویدنس شمایو 10,000 سال پیش است. لیکن با وجود اینکه که انسان ها زراعت میکردن اولین ترین زراعت ها زیاد کامیاب نبوده دیگه. اولین ترین کشتکار مردم ها زیاد تجربه نداشته و زیاد محصولات نداشتن. مردم ها تا هنوز رو بله شکار و بله گیدرینگ مطلب سامانا رو جمع کو دیگر میوه که ملاو بودن نونار بای رو جمع کو خشک کو ذخیره کو و شکار کو. بس سایت کدازو یک جایی که است مثلا اینا کم کم زراعت میکردن تا که چیکار میشه تا که مثلا اولین ترین شهرها که مایه اونا نزدیک دریای دجله و فرات دمنی عراق امروزی دیگه است 6,000 سال میشه. 6,000 سال پیش آبادی امو قضیات میشه که نام مثلا از خود یک شهر جورن. اولین ترین شهرها که است دونجی دو وجود مایه از انسان. پس تا که تو مذهبم که تو داشته مثلا مردمان مختلف قبایل که میماده هم انسان ها من یک دیگه کم زیده تمام چیز شفاهی بده، تمام چیز زبانی بده. تا هنوز انسان ها زرد ازی محسوس نکده که اونا چیکار کن اونا لکایی خلق کن. لیکن وقتی که شهر جور میشه شهرها این 5,000 سال مو میگرنی منی 800 سال یا 900 سال یا قریب 1,000 سال انسان ها مجبور میشه دیار یک وقتی که مو در شهر جور کده برای زی شهر مو زرد مو باید یک ریکاردینگ یک سیستم داشته باشه که مو یک ریکارد کنی. فقط تو در میموری نمیتونی، فقط تو نمیتونی هر چیز شفاهیش نشه، هر چیز تو در منی مغز خو نمیتونی. تو ضرورت میشه که تو ریکارد کنی، چه که تو ضرورت قانون میشه، ضرورت قانون میشه، ضرورت حساب کتاب میشه. و زمزو خاطر مو میگن که اولین ترین خطای میخی از من عراق مردم که است ایجاد نه. پس از او پیش زبان وجود داشته. زبان از نه که بوده زبان شفاهی بوده. او زبانا کس زیاد قاعده نداشتن، زیاد قانون نداشتن. همینطور که مو ولگر لیتین مو گپ زدی. او زبانه عام مردم بوده. اونا بسیار ارگانیک بوده. اونا بسیار قدرتی بوده. اونا بسیار فطری زبانه بوده. زبانه عام مردم بوده. زبانی کورت نبوده زبان. لیکن وقتی که نوشتن نمیشه از بعد بس قانون مای، از بعد مذاهب الریدی بوده. از بعد قانونا که مای نوشتار که موشه، حساب کتاب که موشه، بس بریزو قاعده قانونم که است شکل میگیره. یعنی قاعده قانونی زبان قد نوشتن یک جای مای. پس شما میگرنین که حتی ما میخوایم کم پیش برم حتی که مذاهب ابراهیمی هم که مایه مطلب اینال مذاهبی که زبانی و زبانه دیگه مذاهب ابراهیمی را مگر شما توخ کنین اولین ترین پیغمبرا که مایه اونا یا چیفتین بوده یا مطابق سردار قبایل خو بوده یا اونا از من دربار آمده. اولین ترین قانون رم که مایره قانونی که شما کست قانون خدایی مگین قانون الهی مگین اونا کست عام آدما نورده. مطابق پیغمبر از منی آما نماده. اونا کست از کجا آمده؟ اونا از دربار آمده. امزو خاطر اونا بلی قاعده قانون بسیار کست سخت چیز داشته. یعنی اولین ترین چیزی که ناکسته در اون میرن خودشون خبر حضرت ابراهیم، لیکن حضرت ابراهیم خو کتاب خو نداشته دیگه، کتاب حضرت لیکن حضرت ابراهیم که یک پیغمبر بوده، حضرت ابراهیم که است ترایبل چیف بوده، یعنی سردار قبیله کس بوده. لیکن از او بعد شما کس میگن شما میگن حضرت موسی اولین ترین بوده از من درباری فرعون اومده و من دربار فرعون کتشته، از دربار فرعون اومده شهرمار چلانده، پورا انتظامی نظام داشته. و از خاطر وقتی که مردم خورم که برو بدر منه ما درو تاریخی گبار نمیزنم، ما درو مذهبی گبار میزنمینچ. وقتی که مردم از خود خروج دامنه بزیتا نگن که هر ثبوت از این چیز است که مردم رو نجات داده یا او دربار فرعون بوده خو هیچ چیزا کم تاریخی طور پر کنتروورشل. من خاطر تو مطابق مذهب میگم که حضرت مطابق مذهبی قانون چیزا که است تاریخام حضرت موسی وقتی که از دربار فرعون کټشته لکایا داشته خاندویا داشته بس خبر بوده که اونجا قانون بوده قاعده بوده دیگه. مثلا خاطر وقتی که اینا که مردم از خود خور که برو به درمون نجات میدم اولین ترین قانونم که برای مردم خو میره
یعنی در انگلیسی رو میگه 10 commandments که است. باز اون مو که است هم چیکار بده که اولین طریق قانون کی بوده که یک دانه پیغمبری که از منی دربار آمد، اون منی دربار کتشته، یک شهزاده از دربار فرعون بوده، دینانی بچه فرعون کتشته. پس تو قانون ساز که میره، قانون که میره و قانون و قاعده رو که فالو مونه همزو خاطر در بنیاد تردیشن همزو وقتی که انجیل نوشته میشه، خودش خبر انجیل بایبل مجموعه کتابه، یک کتاب نیست، مجموعه بایبل است، مجموعه کتابه. خب از هر پیغمبر که است برای کتاب اولین ترین پیغمبرای که ما از ابراهیمی چیزا که است منی مذهب یهود اینا که است اولین ترین پیغمبرایش که است یا که سردار قبیله بوده، یعنی رعیه نبوده، عام مردمان نبوده، یا که از منی دربار آمدن. پس امونایی که از منی دربار آمدن هی کتاب آوردن، قاعده قانون آوردن. اولین ترین چی شما تو حضرت موسی بزموتر که است حضرت یوسف است، بز لیکن از او قدم اهم کی است حضرت داود است، حضرت سلیمان است. حضرت داود کینگ بوده پراپر، حضرت سلیمان کینگ بوده، بادشاه بوده پراپر. باز اونجا خاطر اونا که است قانون قاعده که لیکن کردن ناز دربار یا از دربار بادشاه آمدن، از منی دربار آمد. در امزو خاطر کتاب انجیل که لیکایش ده یک تردیشن جور میشه، یک روایت جور میشه که او کتاب که است باید از خود قانون داشته باشه، قاعده باشه، با او در پراپر قانون که است باز لیکایش چیزا که است نوشته شده. چرا ناز منی دربار آمدن، عامیانه نبودن. وقتی که خواندن نوشتن آسان میشه، چرا که شما خبرن که از اولین ترین که لیکای بشته لیکای کدو سخت بوده، مخصوصی درباری مردم بوده، عامیانه مردم. وقتی که نوشتن عام میشه، ارزان میشه، خواندو ارزان میشه، زبانه بهتر میشه، رولز پیدا نه، رگولیشن پیدا نه، زبانه ترقی نه، زبانه ارایمیک کسته، زبان هیبرو که پیشتر که بوده اونا کسته که وقتی که ترقی مونه بهتر میشه، قانون پیدا نه، قاعده میشه و ارزان میشه و مردم کسته تمامی چیزا میتونه. از بعد مو تو منی که پیغمبرای ما که پیغمبرای مردمی است، لیکن اونا مو تردیشن که استفالونه. مطلب که است شما میگن که حضرت عیسی ما که اولین ترین پیغمبر مردمی است و او قانون قاعده بدلینه که مثلا یک مذهبی صرف به یک حد یک نسل نیه، چرا که اونا از پیش کرد که هر چقدر که پیغمبرها که آمده و پیغمبرای نسلیه نه، تمامیش خالی مفتیار مو از بنی اسرائیل، مو فقط برای مردم یهودی. بس تو میگن که اولین ترین پیغمبر مایه که او پیغمبر میگم ما پیغمبر عمومی هستم، برای ما کس برای پوره مردم است، برای پوره انسان است. چرا که خواندو نوشتن عام شده، عام مردم هم کس نوشته میتونست، عام مردم هم کس خوانده میتونست، عام مردم هم کس چیزا میتونه و از بعد دروازه عام میشه. ما خالی شما یک فرقی ساده میخواستم شما رو بگم که اولین زبانه عامه مردم بوده، پیش از اینکه نوشتن لیکایی، پیش از اینکه نوشتن دریافت چنه زبانه که بوده اونا قاعده نداشته، قانون نداشتن، زبان بوده، عام مردم گپ میزدن. وقتی که نوشتن مایه، یعنی اولین ترین مذاهب هم که قانون و قاعده نداشتن، لیکن وقتی که نوشتن مایه، نوشتن فقط ده حد دربار بوده، بس ده حد دربار بوده یا ده حد مذاهب کتاب بوده. و وقتی که اولین ترین مذاهب هم که بنیادایش که دمانی شهرایش تمشه، اونا یا اولین ترین بادشاهایش هی خدا بوده، مثل فرعون که مفتمو خدای، یا مثل که منی بابل که بوده اونا بادشاهایش اونا خدا بودن، اونا بادشاهش میگفت یا مفتمو خدای یا مفتمو بچی خدای. خب لیکن وقتی که از منی یهودیا که استقدزو چیزا که است کم فرقش منیشی بوده که بادشاهای از این پرنسز نه یا چیفتینز نه، مثلا سردارای از نه، اینا نمیگه که مثلا مو که است بچه خدای یا مو که است خود مو خدای، بلکه اینا میگه مو پیامبری خدای، مو مسنجر است، مو طرف خدا پیام آور است. لیکن اونا هم که است اولین ترین چی اونا عام آدمانه بودن، اونا که است همیشه یا پرنس بودن یا شهزاده بودن، از درونی دربار آمدن، یا خودون چی ترایبل، یا خودون چی از منی دربار شهزاده بودن، یا خودون چی بادشاه بودن، یا که خودون چی ترایبل چیف بودن، سردار قبیله بودن. دیگه امزو خاطر که است قاعده و قانون او زمان برای چیزا مایه، او زمان قاعده قانون مایه که نوشتن نمیشه و نوشتن هم اول در منی دربار بوده،
و دربار قد مذهب اینا منیخ یک رابطه داشته. بزمزو خاطر منی مذاهبم که شما میگرنین که مگه یار اگر تو اینی گبر که موزده تو اینزی گبر بدلی نمیتنی، اگر تو ازی برو بداشته تو کفر منی، یا کانسپت کفر ما شما میخوایم اینجی کسته بگم که مطلب تو باید یک قاعده لکایم شه، قانون لکایم شه، اگر تو قانون فالو نکردی، اگر تو چیزا نکردی، یعنی مطابق تکست نرفتی، مطابق نوشته که لکایش اون نوشته چنج باید نموشه. اگر تو ازو برو مگفتی تو هرسی کردی، یعنی تو کفر کردی، بس برای تو سزا میشد. چرا که تعلقش قد دولت داشت، اونم می‌خواست بلی مردم کنترل کنه، قاعده بود، قانون بود، مفتیار این قاعده ما این قانون می تو مطابق ازی کنی. اگر او قانون و قاعدهش چیزا میشد بزو حکومت چپام شد. لیکن تو توخ کنه اوور تایم که موشه بدلی میشد. نه اولین ترین مذاهب چیزا که است اونا بادشاه که است اونا خودون به خدای بزو که است استپ داون میشه، است تو پروگرس نه عمر نو پیغمبرای که ما اگر چه خودون چی یا پرنس است شاهزاده این یا خودون چی بادشاه این یا اونا سرداری قبیله هستن، لیکن اونا نمیگه که مو دیگه نمیگه که مو بچه خدا است یا مو خود خدای، بلکه اونا میگه مو که است مسنجری. لیکن از او قدم دیگر سلسله پیغمبراش ما چر که درو زبان ترقی نه، چر که درو نوشتن عام بشه. بس از اون ناش کستم میگه نه مو کسته پوره مردم مو برای پوره مردمای بزی کتابم که نوشتنش کتاب خودم کسته برای پوره مردم است. دیگه ما میخوایم دوباره کسته یک چیزا کنم سمرایز کنم که زبان زرد قاعده ده قانون نداره. اولین ترین زبانای انسان ها برای هزارها سال، ده ها هزار سال قاعده قانون نداشتن. او زمان صرف قاعده قانون مایه که نوشتن شروع میشه و چرا که اولین ترین نوشته دم نوشتن ده حد دربار بوده، امز خاطر مذهب و حکومت این زبانه را قواعد میده، برایش قاعده قانون جور بنه، بازو یک زبانی مخصوص جور نه تا که بلی مردمه کنترل کنه مردمه. لیکن این زبانه را کست مومنگرنه که این زبانه ترقی نمونه، زیادتر از این زبانه مرده ممره. زبان فرعون امروز مرده، زبان لاتین امروز بسیار کم آدم ها کسته ماهر شسته گپ میزنه. لیکن زبانای مردمی، زبانای عام که قانون نداشتن، قاعده نداشتن، امپریسایز بدن، از دیل از یک بلوک زبانای نو کسته و او یک بلوک زبانای مردمی زنده مونه. خب ما اینال کسته مادی فاست فورورد کسته واپس مادی طرف فارسی. خودون چم خبر استین که مردمایی که دوله سرزمینی که امروز مو ایران مگی، مو امروز کسته افغانستان مگی، امروز کسته مو پاکستان مگی، هم تبی اینا کسته فلات ایران مگی، کلان حصه ایران مگی، مردمایی که در تاجیکستان است، ازبکستان است، یعنی یک کلان حصه از سرزمین را کسته یک حصه ایران کسته شما مگی، شمال هندوستان مگی، یعنی کلان حصه کسته تاریخی حصه ایران که بوده. مردمایی که اینجا مادن در اینجا مهاجرت کرده مادن، اینا اولین ترین مردمای ایرانی که بودن، اینا از لحاظ جغرافی اینا اولین ترین اینا کسته مو خالی که تمامی زنا زبانی مشترک داشتن، اینا کسته مشابه داشتن، زبانای مشابه داشتن. بنیاد جغرافیشی این زبانا کسته اوور تایم کسته مختلف تشکیلات میگیره. در عنوان مثال مردمایی که در موجوده ایران ششتن، خاص طور پر علاقه فارس، خاص طور پر طرف نزدیک عراق مردمایش کسته، اینا مردمای کسته مردمای مشم زبان فارسی مو جدید کسته که امروز مو درو گپش میزنی، این مطلب بابه زی زبان جور میشه، ریشش کسته اینم زین شکل میشه. لیکن شما خودشم خبر هستین که این مردمایی که در طرف کردستانی موجوده کسته هستن، او کسته اردوی زی زبانه سیستر هستن، خوار هستن. بزمو تر کسته دمزو زبان کردی، بلوچی اینا کسته توخ اینا پیررل قدیدیخ گروه کردن. بلوچی، کردی، فارسی، بزی طرف که تو طرف مشرق مایی پشتو، اینا کسته تقریبا یک حساب کن تمامش کسته زبانی مردمای ایران بودن، ایرانی مردم زبانای ازنا بودن. زبانی کردی هم زبان ایرانی است، زبان بلوچی هم زبان ایرانی است، زبان پشتو هم زبان ایرانی است، زبان بلوچی هم زبان ایرانی است، زبان فارس هم زبان ایرانی است. لیکن منی ازنا کسته تمام زیاد تاریخی چیز منه زبان فارسی منه. چرا زبان فارسی منه؟ چرا که زبانی کی بوده؟ زبانی کرد بوده، زبانی بادشاه ها بودن. خودشم خبر هستن که منی بله ایران کسته از خود فارس کده زیادتر غیر فارسا زیادتر حکومت کده. شما خودشم خبر هستن ترکان اومده موجود ایران را کسته بلش حکومت گرفتن.
بس طور مو زبانی که ترکامنی در وارخ استعمال کردن اونام کسی زبان چیز بده زبان فارسی بده. الان که ترکای که ده بله ایران گرفتن نه بله موجود ترکیه هم حکومت میکردن، بله سعودی عرب هم میکردن، بله عراق هم میکردن، بله سوریه هم حکومت میکردن، ده بله مراکش هم میکردن، بله مصر هم حکومت میکردن. لیکن زبان دربار شکسته، زبان فارسی کسته امیگره. بشمو تو اونی که مغولام که مایه اونام کسته زبان فارسی راب نالان که زبان اوریجنال خودون چیز بده، چرکی زبان درباری بده، زبان کورت بده. خب پس همزو خاطر شما میگنن که زبان فارسی که نوشته میشه که برای زو قانون و قاعده داره، از خاطر ازوست که زبان کورت هستن. و مغولایی که ما هندوستان را که میگره الان که اونا زبان خودون چو مغولی بودن یا ازبک گپ میزدن، ترکیش کسته گپ میزدن، لیکن اونا کسته زبان دربارش زبان فارسی بده. حتی که پشتونا که حکومت جور نه زبان چی کسته زبان فارسی بده. پس زبان درباری میشه، چرا که بلوچا حکومت جور نمیتونه، حکومت خان و سردار حکومت حساب نمونه دیگه. خان و سردار خور کس داشته، کردام داشته، بلوچام داشته، افغانام داشته، آذرگوم داشته، لیکن او که مطلب بادشاه که جور منس خود که امپراتور جور اونا تمامش کس زبانی فارسی زبانی درباری بده. و چرا که بشک مختلف مهاجمه آمدن حکومتا چپا کردن، لیکن اونا چرا که منیزی حوزه فرهنگی فارسی مندن حکومتا، بس اونا هم زبان فارسی رو اعلان نکردن، بس هم زبان فارسی زنده مانده. خود خبر تاریخی کرده دیگه، زبانی پهلوی، زبانی فارسی میانه، بس اینال فارسی جدید که مدرو گپش میزنی، اینا زبان درباریه. امزو خاطری قانون داره، قاعده داره. او زبانایی که در پهلوای نامنده قدزی سیستر یک جایی بودن، خب از یک خانواده بودن، مو میگن زبان بلوچی، زبان کردی، زبان پشتو، بزمی ترکسته اینا تو اینا در خاص ترقی نکردن، چرا که اینا زبان دربار نبودن. پس امو ترکسته زبان آذرگی مسته. زبان آذرگی از منی زبان فارسی هی کسته برو بدرشته. من نمیگم که از دل زبان فارسی برو بدر نشته، لیکن زبان آذرگی قد زبانی که فارسی چیزا کسته که گب میزنه منی زی اردوش فرق ما بین مثل چیز وریسته، مثل زبانی لیتینی کلاسیک و لیتینی ولگر. لیتینی کلاسیک او کسته خودو قانون داره، قاعده داره، چرکو زبانی درباره. زبان آذرگی از خودو قاعده قانون نداره، چرکه زبان آذرگی زبان درباره، زبان مردمه، زبان عامه مردمه. و تو زبان زرد قانون و قاعده نداره هم. ما گپ میزنم آذرگی تو مو فهمی، شما گپ میزنم آذرگی ما مو فهم. بریز مو ایمه قص کافیه. مور زردی رول نداره، زرد قاعده نداره، زرد چیزا نداره. این زبان ترقی مونه، بالکل مونه. این زبان اگر صبح حکومت از خود تشکیل بده، این قاعده قانون برش مای، قاعده قانون برش مای. خوب گبه یا بد گبه، ام خوبه ام بد است. خوب از خاطر ازی است که مطلب یک زبانی ریکارد هیستری، یک استاندارد زبان برای جور میشه. بدیش دزی صورت است که اگر مردما و حکومتی که تشکیل شنه اون ملی مردما زور ده دباو بده که یا شما زبانی عامه ولی نوشتنه که هر نوشته باید یک زبانداری استاندارد فالو کنه. ما برای زیاد قبول ندارم. ما منی مردم باید همیشه یک شاعره که لکاین و شاعرای درباری نباشه. او باید که زبان آذرگی باید زبان دربار داشته باشه بشک، لیکن او زبان عامه مردم هم داشته باشه. اگر تو شاعری منیم تو ده زبان عامه مردم شاعری کن، و اگر تو فلسفه هم نوشتن ده زبان عامه مردم اگر لکای کن بهتره. اگر تو مثلا تاریخ هم نوشتن ده زبان عامه مردم اگر تو نوشته کنی. پس مو یک است مو دانشوری درباری میتونه داشته باشه، دانشوری عامه مردم داشته باشه، میتونه داشته باشه. یک عالمی دربار، یک عالم عامه. تو میتونی یک فیلسوفی درباری داشته باشه، یک فیلسوفی عامه مردم داشته باشه. فی الحال هر کس که د زبان آذرگی رنگیز موری راحت گپ میزنه که دغه قانون و قاعده نیست و دغه زی نیست که یار اگر ما این لفظ را نگفتم جج مشم یا ما ترس بخورم که فلانی مرم، اگر ما تو اینی لفظ منیش گفتی، اینی لفظ اینی تر گفتی، اینی لفظ نگفتی، اینی لفظ نگفتی، یا چرا زی زبان قرض گرفتی، چرا زی زبان قرض گرفتی، تو کست نخواننده، تو جاهل هستی یا تو نافهمی. من گفتم ٹھیک تو اگر درباری زبان فالونی برو درباری زبان گپ دی. د خانواده تو د خانی از خود قد بچه خو خچیزی خو یملاش چک کده گپ میزنی، خاطوی خو مگی
او یعنی جمله که تو گفت از لحاظ املایی غلط است ولی یعنی جمله خرست کو یا تو دقیقه شش دقیقه کوابیخ کست تو املای کوابیخ خود چک منی گپ میزنی که بعد نه یعنی جمله تو غلط بود یعنی جمله خن درست کو یعنی جمله خن درست کو تو دقیقه شش دقیقه خالی جمله کوابیخ خود جمله خاطوی خود جمله اولتا خود فکس منی یا نه تو دقیقه میزونانی تو خالی روانی گپ میزنی کمیونیکیت منی و زبانه از اوناش مود خانه گپ میزنی زبانه استاندارد یا تو قد دوسته که میشنی تو زبانه از نرتم روز فکس منی یا نه تو بالکل عامیانه بالکل کلا بالکل آزادانه گپ میزنی بالکل دوستانه ماحول کسته گپ میزنی پس برای از ما در نظر از ما دوستا نمیخوایم شما رو زیاد سردرد کنم ما خالی شما رو این قض مگم برای از ما در نظر از ما اما قض که فهم از ما کارنه زبان آذرگی قاعده و قانون نداره و یک است برای از ما خوبه تا که ما دولت تشکیل ندیده برای از ما بالکل خوبه چرکی باعث ترقی زبان میشه پس ما اگر خود بگم ما یار آذرگی گپ میزنم و آذرگی یک زبان است زبان دربار نیست اگر ما در دربار استادشنم ما اوتم فارسی گپ میزنم یعنی زبان کورت زبان عدالت اگر ما گپ استادشنم یا اگر فرض کو ما بخوایم یگو لیگالیتی یگو چیز که استعمال ما شاید زبان فارسی استفاده کنم ما فعلا زبان آذرگی استفاده نکنم لیکن اگر صبح از روز خود حکومت تشکیل بدم و زمان ما مجبورم قاعده و قانون برای جور کنم و او قانون چرا که تو قانون اساسی که لیکاینی یا گو رولز ریگولیشن که برای حکومت لیکاینی برای تو باید قانون قاعده که باید داشته باشه او زمان مو که برای استاندارد هم جوړ تا او زمان مو زردم نداره و مو پریشانم نمیشی هر کس که موږ شما چرا شاهنامه ندارین یا شما چرا مثنوی ندارین یا شما مصنوی معنوی ندارین یا فرض مثال که شما چرا در مابینی از این که قاعده ندارین قانون ندارین چرزی ندارین من ضرورت نداریم فعلا ما ضرورت نداریم دوستان لازمی است شما قد قبل از ما نشاید اگری نکنین ما خوشحال میشم که کامنت های شما رو بخوانم و خاص طور پر اگر شما کامنت های خود را بنیاد شواهد بیارین علمی که باشه واقعا علمی که باشه در بنیاد شواهد باشه در بنیاد ایویدنس که است شما باشه و اگر شما اختلاف دارین بگین مطلب پوینت کن بگین این گپ این جایش غلط است فکس کن ما یک از قوما ما که پیشنه ویدیو جور کرده بودم درباره مثنوی گفت خو یاری کس تو مثنوی مولوی نگه مثنوی معنوی بگی تشکر منم خو اگر برای دوستا اهم است او قض چیز کستم خو صحیح است یا که امو دوست مطلب کرکشن کرده که مثلا تو ما شاید دادم نمونده گفته که تو حافظ شیرازی قد شمس تبریزی دو مختلف آدم است اگر شاید ما پیش ما میکسب شده معذولی از معذرت میخوایم و ما خوشحال شدم این کرکشن منه تشکر دیگه بازم شما رو میگم که دوستا اگر شما گو بهتر آیدیا دارین ایویدنس دارین یا در بنیاد ایویدنس در بنیاد چیزای گو قد نظریه گبایز ما رتن بهتر متبادل گبایز ما خوشحال میشم بشنوم ما یاد میگیرم امید دارم که ما منی کامنت سیکشن گوای شما رو کسته بشنوم نظریات شما را بشنوم روزتم گوش منین روزشم خوش شاوتم گوش منین توغ منین شاوشم خوش یک جهان تشکر